با سلام به همه دوستان عزیزم. غزل بسیار زیبایی است از وحشی بافقی تقدیم به همه شما یاران. ما چون ز دری پای کشیدیم امید ز هر کس که بریدیم دل نیست کبوتر که چو برخاست نشیند، از گوشه بامی که پریدیم رم دادن صید خود از آغاز غلط بود، حالا که رماندی و رمیدیم کوی تو که باغ ارم روضه خلد است، انگار که دیدیم ندیدیم صد باغ بهار است و صلای گل و گلشن، گر میوه یک باغ نچیدیم سر تا به قدم تیغ و دعاییم و تو غافل، هان واقف دم باش رسیدیم وحشی سبب دوری و این قسم سخنها آن نیست که ما هم نشنیدیم. شاد باشید.